دوستان برادر अस्सलाम वालेकुम از تو آقا کاظم اور د یوټیوب چینل کاظم بلاگز شما را خوش آمدید میگم. امروز اول عید است اور اینجی که است تمام فاتحه خوانی است که اعلی حکام که است اینجی ماین برای فاتحه تعزیت که است پیش باب عادی که است और आदि CTD एहलकार बदन की शहीद शुदा बुद गुज़िश्ता रोज़ और बाबे जुनाई जी शिश्ता बाकज़ना पुरसान नुम कि आदि के सा माशाल्लाह सिपाही मतलब पुलिस बर्तशदो चीज़ा बुद की इग्नारा दिलचस्पी अल्लाह की बिसारिया मुगा कि आदि इग्ना के सा माशाल्लाह पैसादार बदन बाबे शी दिगाई पुरसान नुम की अच्छी साबुत की द पुलिस बर्तशदो अस्सलाम वालेकुम सर वाले करबलाई साहब कम बुगिन दबारे आदि के सा दबारे आदि मा कब मिज़म को आदि के सा बिसार शौक फौज दस्तो हो फौज राश के सा दवना शो चला एक चीमजो मसला दस्त हो चीमजो मसला दस्त बाज के सा जो कि नाशो दमाबाई पुलिस भर्ती शो वला का या रिश्वत दबाशा या कस चीज बाशा बकदम जोर शाने खुद खो बहादुरी व गैरत खुद खो भर्ती शो تمام چیزای خوشی که گورمای پاکستان بود دور پورا کرد. رفت اونجی بیاد خب که یک سال من 2 سال من نمیدانم. از پس زمانه چیز رفت زمانه CTD. زمانه رو چی میگه نام سبب ATF کس. اونجی ATF کمپانی اونجی رفت خب که برای ترینینگ ازو. جی. از قبل خود ازو گفت من نام خودم داماد درخواست دادم. صحیح. برای گورمای خودش درخواست دادم رفتم. سه ماه اونجی ترینینگ کرد. صحیح. دو یخیا دو سختیا از خانه نان مبور سلاطه مبور فارخیل مبور دمونج بخور چیم برای خریده بود دمونج جار غسل مکرد مردم ما غسل نمیکرد این غسل مکرد از او که پانچه فارغ شد دمانه چیز رفت دو اول جایش رفت دو اول جایش کست اونج دلش نلگید گفت اونج نرو جای کست خاطر داد گفت بابای ما گفت ما گفت تو خدا یقین ده ما گفت چرا ندارم گفت ما خدا کشاو از ما پورا نشنا اگر تامی موی از مر کس کل بیتنه موی از مر یک مال از مر یک موی از ما کل نبشه اونو بود که آخر اینجی رفت کرده اونجا برشان کرده برشان واپس که آمد دانی راوانا بم بلاس کرد 20 گاڑی بود که 25 گاڑی بود دمانی از دو کس گاڑی کی آدی ترکیت شد بهش بود دو بچه افغان شهید شد یک بچه بلوچ شهید شد یک آدی از ما شهید شد که از بهادری راه رفتن بهادر بود دلیر بود قدر بهادر بود دمو آیجی ابو افسر شم معلومه درو جی او در هر جای ما رفت هر جای در چمن ما رفت هر جای که موت ما رفت او موت بابای ما کسم در این جای خوش نیم که نارام باشم ما بیش ما منجی ما در جای خوشیم که ما را شاو دبرشان بود ارشا و نوز بهادری خو مردانگی خو از غیرت خو از مومنی خو شهادت قبول کرد خانه والا غیم گفته بود که تو برای چی اونجی موری مردم مگه اونجی تا در خطر داره گفت ما برای ازی مورم خود ما شهادت قبول دارم شهادت قبول دارم ما سخری با صبری با سری بابه خور صبر سر بیادرای خور صبر سری قوم خو ما در پیش جهان بلند بود بالکل بلند کت انشاءالله سری قوم را بلند کت امروز روز کی مردم مایا برای فاتحه اور این یک سربلندی است سرفخری است برای شما که بچه شما که است برای ملک خو قربان شد بله بسیار کلان کا بس مرگ خو هر جای مایا از مرگ کس فرار نمیتونه لیکن این تر شهادت که است نه ایک اور ملاو مشه یعنی ما گفت تو مرگ از ما روگ میتونی ما گفتم نه گفت مرگ از ما موت از ما دست خدای مایا چی وقت بخایا ما دا تای جول باشم همونجا مر موت گیر همونجا مر دم بر من ما بین تای جول خواو باشم خانه ما دا میدان کسا ما شهادت قبول دارم ما شهادت نصیب شهادت آخر شی و بشاو شرافت دفن کردی ما گفتم بچه ما یالی دیگه خواو کو دا جای خورسیدی دیگه دا مقام خورسیدی مقام تر خدای جان بلند کنه بلند تر سبیلند تر کنه آمین یعنی بچه دی دا گجاب شهید شد خو یعنی او دا گجاب یعنی بچه من دا پالوی دی رفت پالوی قبرای اردوشی پالو دا پالویا دیگه خدا سپتامبرم که سنه جنتا نصیب کنه اور بسیار افسوس است مورم که است که جوانا ازمو از دنیا از وقت پیش افسوس ندارم یه دیگه افسوس ندارم یک افسوس دارم که بچه من جوان بود جوانیش دیر خاک رفت نوسیم منده بچهش خانوالایش منده اردو من اینجا اشتم اگر دکار شد کویدم چی که بای پیش آیی سب پیش
صحیح علمی انترویو ازمایا علمی کار ازمایا جو از ما که خدا او خدا که از ما را عادیر گرفته یک در بله مستک ده خدا 100 در دیگر 50 در دیگر 200 در دیگر خدا ولده از ما واز ما یقین دارم تو خبری که خدا خود چی وعده داده گفته که ما یت کار به خیری بنده خونم میگه سیانیه علمی خیر بود علمی خیر از ما بود کمی کار پیشم دلا بی تھڑا نالیا کے سمو پر مردم ممرا اره چی کرا اورکی پرساننا در میدان مرده بچه اولار کی پرساننا کی دلا بی تھڑا نالیا ممرنا اور یک فخر است برای شما که شما بابا یک شهید هستید اره بله فخر منم پیش خدای خو فخر منم پیش انبیا فخر منم پیش امامای خو فخر منم بسیار دوستی علی بود دوستی علی صفات علی رو بسیار مکرد خود چند بهادر بود بهادریای علی رو بسیار مکرد بالکل ماشاءالله ایک خوبصورت پرسنالٹی چارشانہ اور دلیر بہادر بسیار دلیر و بهادر بود یک قدر دلیر و بهادر و بچه از ما بود نه که ما تبال زمینی کس رو شناختم تبال رو جولا گوش کده باشم نه او قدر دلیر و بهادر بود که بابا سپتن کیسا چی رشتہ داری در اردو شما بچه نه یک کسا نه چی خود نیا ما سر دی کنویم خو بابا ازی خد با کلی از ما کسا برادرایا خو و اولاد یک پدری دو پدری صحیح بچه بابا ازی بنیاد نام داره با کلی بابا ازی با کلی از ما قاسم نام داره صحیح بره وہ کیسے رشتہ دار سے سر چطور هستین عزیز صاحب افسوس هم موشه فخر هم موشه که فخری قوم است بچه شما شماری بابا که است هموتر اولاد پیدا شنایی بسیار کم چیزا که است نصیب موشه مردم را که یک عالی ساله اور یہ طریق بہادر جوان بچہ که است پیدا شنا اور برای ملک که است قربان شنا دیگه شهادت سپتین شما را مبارک شنا سر اور دعا گوستیم که خدا شما را حوصله بیده الهی امین الهی امین الهی امین ما خو حقیقت است خدای شکر ما فخر خو لفظ فخر استعمال نمونم مگر ما همیشه پیش خدای شکر کنم خداوند عالم در توسط اولاد ما اگر از ما یکو کوتاهی باقی مانده بودم نارم در گذر کرد وزوال ما پیش خدای خوامیش دعا کنم خدایا توی لطف و کرم که کده ای توفر که مرتده علی قدرت و طاقت بین شر شیطان مر محفوظ ما ای امانت استر سنبال بیتن اتنشنا خدا نخواسته شیطان مر گمراه کنه در تکبر مبتلا کنه یا مثال کے طور پہ ما در سیاست و در مالی دنیا دین دندخته برادر سعادت از دست بودن بس مر خدا ظرف بیده معرفت بیده که ما شهادت بچه خور مقام بچه خور امتر خدا خود چی گفته اینار زنده یا اینار مرده نزن اینا پیش از ما رزق بکره حالی و رزق کس که پیش خدا بکره تو موز تصور از نمیکنه چی رنگ رزق جی خدایا شکر خدایا شکر خدایا شکر ما پیش پہچان نداشتیم کس مرد نشناخت خدایا شکر مار اولاد ما بچه شهید ممارت پہچان داده ما یعنی چیزان سیلنم هر وقت سر خونیدم در سجده روی خوبالنم طرف آسمان شکری اللہ را ادا کنم خدایا میر لطف و کرم کده مر مهربانی کتالی زنده مر از شر شیطان محفوظ کنی سعادت و لطف توفیه استور ما قدر و منزلت کم نتنگید نشناسته ما همه شکر من پیش خدایا شکر خدا درجاتی اردو شهیده بچای شمار کستنا بلند کنا خداوند کستا دا اعلی مقام بیده و گنار کستا دو دنیا اور خدا شمار حوصله بیده اور بسیار مهربانی بسیار خدا شمار نگاه کنه سر خدا شمار نگاه کنه جوار باشین نگاه کنه پاکستان خدا نگاه آمین آمین جوار باشین دوستا اگنا بودن باب شهید هادی اور اگنا بود باب سپتین حیدر شهید اور کی انٹرویوز اگنار مکدوم امروز به اینجا در ناصر آباد امام باره دیگه خدا درجات از اگنار بلند کنه بسیار مهربانی جوار باشین دوستان علی آئی جی پولیس کے ساتھ آئی جی بلوچستان ڈی جی ماین برے فاتحہ خانی پیش باب عادی امام بارے ناصر آباد دیگا مردم
बरे फातिया माए दरो और आईजी साहब के अमा दुरम्मा निशो मिदुम ini Buroi Imam Bare Nasirabad कायम शुदा 1961 ये इमाम बारा कायम शुदा बुत और इंतज़ार आईजी साहब सा और सिक्योरिटी में जी हाई अलर्ट है कि आईजी साहब आमदनी है नाली बड़े फातिया आईजी बलोचिस्तान साहब तशरीफ आवरदन पेशी बाबे आती शहीद DIG साहब मस्तान इमरान शौकत साहब इमरान साहब DSP साहब इनके बेटे थे मेजर से वो भी DI खान में शहीद हुए सुपर में आता है मेरा शौक था मेरे पास पैसा भी होगा नहीं हमारे 4-5 मकान है मेरे 4-5 मकान हमारे इसका कोई मजबूरी नहीं ये बताया मेरा शौक है कि मैं ये इसका शौक फौज भी था इसकी आंखें थोड़ा सा एक आंखें ख़राब था उस वजह से फौज में नहीं था अगर न बहुत चालाक था बहुत बड़ी दिलावर हुआ आखिर ये जगह मना क्या न मैं नहीं जा तुम क्या नहीं बाबा हम शहादत चाहिए बस ये उसका बेगों में वो बोलता है वही बोलता है मैं जाओ हम कोई नहीं हम इंशाल्लाह आपका वालिद आपका भाया तो फख्र इंशाल्लाह सर बुलंद करते हैं बोला आप लोगों को एक ज़मान में रखे आपके दुश्मन ने इसमें नाबूद हो पाकिस्तान को अल्लाह ताला है ज़मान में बस ये तो साया खुदा खुदा की कसम ये बताए तो आपको अल्लाह पर यकीन नहीं हमारा वक्त पूरा नहीं हो जाए हमारा एक बम ज़ाया नहीं हो जाए हाँ बिल्कुल तो इस चीज़ को रोज़ाना देखते हैं जिसका टाइम नहीं आया वो बुनियों की बारिश में भी बच जाती है देखो यही तो 25 गाड़ी था 25 गाड़ी में एक गाड़ी भी बस ब्लास्ट हो गया आधी से इसका अंदर वही दूर ठीक है अंदर और उसको असल देख लेगा अभी तो उसके अंदर गैप भी नहीं है जो शहीद पैकेज में जो बीच में 2-3 महीने लगते हैं उसकी तो हम खुद से हम वो करते रहते हैं तो एक
इंशाल्लाह 1 सेकंड का भी गैप नहीं। वैसे फंड से पेमेंट होगी ये बाकी डिक्लेरेशन जैसे होगी तो वो भी बात माफी होता है ये बाबत। और सर हम आपके बेटे हैं मोरा आप लोगों को और पाकिस्तान आपके ख़ानदान की इतनी शहादतें हैं हम भी इस कार का अदा नहीं कर सकते। खुदा की गुजारिश करता है कि वो अम्मा बैठे पाकिस्तान आए ये शहीद की खबर देख ले, उसका माँ ही दफन है, उसका माँ दिया हमारा उम्र में 80 साल पता नहीं है हमारा 1 साल उम्र बाकी 2 साल बाकी वो पाया तो आए इसका पाकिस्तान को पाकिस्तान आए उसको कोई प्रॉब्लम कोई बंदा उसको वो गवर्नमेंट उसको कोई ऐसे चीज़ बनाओ الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم قل هو الله لم يزل قل له كفوا أحد قل هو الله لم يلد إنا لله इंशाअल्लाह आगे जाने को चाहता है जरूर आएंगे सलाम दुआ करते रहेंगे हर दिन गाड़ी मरता बस अल्लाह अमीन जिस तरह सर एक तस्वीर आप दोनों के साथ सर इस तस्वीर हाँ पाकिस्तान को हाजी साहब रवाना शुदन फातिया दादा ताज़ियत कदा और वीडियो रम अमीन जैन दम दोस्ता उम्मीद दम की वीडियो खुश ज़रूर माया इंशाल्लाह दिगा चैनल अजमर काजिम व्लॉग्स उम्मीद लाइक किन सपोर्ट किन बिरार कर सर मेहरबानी